بینندگان عزیز با سلام به شما، امیدوارم حالتون خوب باشه. امروز برنامه فوق‌العاده‌ای رو که مدت‌ها بهتون قول داده بودیم اجرا میکنیم. خوشحالم که در خدمت آقای احمدعلی مسعود انصاری هستیم و آقای احمدعلی مسعود انصاری امروز درباره نقش فرح دیبا و یارانش در انقلاب ایران صحبت میکنن. از دیروز اون چیزی رو که دربارش مایل هستن صحبت کنن روی فیسبوک قرار دادن، شما میتونید در رابطه با اون در حین برنامه زنده سوال کنید. حتی پس از برنامه زنده هم وقتی که این برنامه در بایگانی هست یا روی فیسبوک هست، میتونید سوالاتتون رو از طریق فیسبوک، از طریق ایمیل، از طریق تلفن با ما در میان بگذارید و ایشون پاسخ میدن. اگر نظری هم دارید خوشحال میشیم نظرات شما رو بشنویم. آقای انصاری فامیل خانم فرح دیبا هستند و ایشون قبلا مشاور شاه و پس از آن مشاور رضا پهلوی بودند و بعدا به دلایل مالی که آقای رضا پهلوی به اصطلاح شکایت کرد و اینها از هم جدا شدند. مؤلف دو کتاب هستند. کتاب‌های ایشون رو هم میتونید به اصطلاح پیدا کنید یا با خودشون تماس بگیرید. کتاب من و رضا، من و خاندان پهلوی، اینها رو هم من سالهای سال خوندم و تا امروز هیچ کس نیومده بگه که این چیزایی که ایشون گفته دروغ بوده و خودم هم به اصطلاح گواهی میدم که چیزی از ایشون من تا امروز نشنیدم که دروغ باشه. آقای انصاری به شما خوش آمد میگم و خوشحالم که بالاخره تونستیم این برنامه رو داشته باشیم و در حین صحبت‌های شما من اون نوشته‌های شما و اون عکس‌هایی رو که مربوط به برنامه امروز هست به دوستان نشون میدم. بفرمایید. جناب ممنون هستم، خدا رو شکر میکنم، از شما ممنون هستم و به نام خدا برنامه امروز رو شروع میکنم. و در ضمن چون من برای این برنامه چیزی رو نوشتم که حالا به صورت مقاله همون رو منتشر کردیم، ترجیح میدم که اون رو اول بخونم چون دلم میخواد که تمام مطالب گفته بشه و بعد هر سوالی که بینندگان شما داشته باشن در طول این برنامه یا حتی بعدن، حتی اگر دیدیم تعداد سوالات خیلی زیاد هست، حاضرم انشالله شما مگه حاضر باشی خدا بخواد بیایم و یه برنامه دیگه فقط در جواب به سوالات این برنامه داشته باشیم. در هر صورت به لطف خدا اگر اجازه بدید من با خوندن اول، که این ممکنه در حدود 30 یا 35 دقیقه طول بکشه، این برنامه رو شروع کنم و بعد دیگه در خدمت خواهم بود برای جواب دادن به هر سوالی که در این مورد برادران و خواهران ما داشته باشن. بسیار ممنونم. فقط اجازه بدید من به دوستان بگم که این مقاله‌ای که شما خودتون تهیه کردید هم روی فیسبوک شما هست، هم روی فیسبوک مردم تیوی هست و دوستان میتونن اونجا اینها رو بعداً کاملتر مطالعه کنن و اگر سوالی، پرسشی یا نظری دارن مطرح کنن. بفرمایید. خب من به نام خدا قربان برنامه رو شروع میکنم، یعنی شروع کردیم به لطف خود. حالا من شروع میکنم به خوندن اون چه که نوشتم. زلال و پاک و با اخلاص باشیم، چرا برای مخلوق جز خالق او نیست. به نام خدایی که یکیست و هرچه که هست از اوست و بازگشت همه ما به سوی اوست و همه چیز در احاطه قدرت اوست. خدایا پناه به تو میبرم از شر وسوسه های شیطان مردود. خداوند در سوره اسراء آیه 80 میفرماید و بگو بار الها مرا به قدم صدق داخل و با قدم صدق خارج کن و از جانب خود حجت و بصیرت روشنی که دائما یار و مددکار باشد. خداوند در سوره اسراء آیه 36 می‌فرماید و هرگز بر آنچه علم و اطمینان نداری دنبال مکن که چشم و گوش و دلها همه مسئولند. به لطف و بزرگی خداوند هدف از این نوشته و یا از این برنامه نزدیکتر شدن به حقیقت آنچه در سالهای 1351 تا سال 1357 اتفاق افتاده است. باید از آن کنم که همه چیز را نمی دانم. نوشتار پیش رو بر اساس مشاهدات، شنیده ها و عقل و باور من است که با مشاهدات و صحبت های نزدیکان خاندان پهلوی ادغام شده است تا کمکی باشد برای نزدیک شدن به حقیقت.
حضرت عیسی صلی الله علیه و سلم می‌فرماید حقیقت را پیدا کنید و حقیقت شما را آزاد می‌کند. در زندگی باید آنچه را که می‌بینیم و می‌شنویم را بر اساس حقیقت قبول کنیم، نه بر اساس چیزهایی که تمایل به شنیدن و دیدن داریم. این نوشتار بر اساس مشاهدات و شنیده‌ها نقش فرخ‌خانو و گروه سیاسی ایشان در سقوط نظام شاهنشاهی را بازگو می‌کند تا حقیقت ماجرا بدون ابهام برای اذهان عمومی آشکار شود. اینکه این افراد چرا چنین اقداماتی را صورت دادند برای نگارنده جای سوال دارد و پاسخ سوالات ایجاد شده در این زمینه باید از خود آنها جویا شد. وقتی از نقش این افراد در سقوط نظام شاهنشاهی صحبت می‌کنیم، در مورد مثبت و منفی بودن آن قضاوت نخواهیم کرد، چرا که قضاوت با خداست و ما در مقام قضاوت نیستیم. حلقه گروه سیاسی فرخ‌خانوم مشاورین سیاسی این خانوم محسوب می‌شدند و خواست آنها اصلاح مملکت از دید خود و در اختیار گرفتن قدرت از طریق فرخ‌خانوم بود. به عبارت دیگر این گروه به دنبال حکومت از طریق فرخ‌خانوم بودند. از این گروه رضا قطبی و فریدون جوادی به واسطه نزدیکی بسیار زیاد به فرخ‌خانوم نفوذ قابل ملاحظه‌ای روی ایشان داشتند که فرخ‌خانوم نیز ایشان را قبول داشت. از نظر من این دو نفر دارای این خصوصیات و باورها بودند. از نگاه آنها فرح محبوب و شاه منفو. شاه و اطرافیان او را ظالم، فاسد و دزد می‌دانستند. ایران را نمی‌شناختند. مذهبیون را به حساب نمی‌آوردند یا آدم حساب نمی‌کردند. فکر نمی‌کردند حکومت شاهنشاهی به آسانی می‌تواند سقوط کند. سخت چپگرا بودند. حالا من می‌پردازم به شخصیت این سه نفر. فرخ‌خانوم انسانی مهربان و خیرخواه بود. اگر ایشان به کارهای خیریه، هنری و مبارزه با ظلم به صورت موردی ادامه می‌داد و وارد سیاست نمی‌شد، شاید امروز فرزند ایشان در ایران پادشاهی می‌کرد. همانطور که شهرخواهم داد، تحت نفوذ آقای قطبی و جوادی ایشان نقش کلیدی در فروپاشی سلطنت پهلوی بازی کرد. البته نمی‌توان نقش 100% برای آنها قائل شد، اما فرخ‌خانوم و این گروه نقش مهمی در سقوط سلطنت پهلوی داشتند. حالا می‌پردازیم با آقای رضا قطبی. آقای رضا قطبی پسردایی فرخ با فرخ‌خانوم بزرگ شده بود. پدر ایشان آقای محمدعلی قطبی و مادر ایشان خانم لوئیز قطبی خاله آقای شاپور بختیار بود. فرخ‌خانوم به وی اطمینان و علاقه بسیار داشت. این اطمینان و علاقه باعث شد تا آقای رضا قطبی از امکانات و قدرت بسیار زیادی بهره‌مند شود و به ریاست سازمان رادیو تلویزیون ملی منصوب گردد. رضا قطبی رادیو و تلویزیون را به خوبی گسترش داد و تا جایی که شاهد بودم اکثر افرادی که برای رضا قطبی کار می‌کردند ایشان را دوست داشتند. قطبی از نظر فکری کاملا چپی بود که موجب شد تا تعداد زیادی از چپگراهای مخالف در رادیو و تلویزیون استخدام شدند. وی که اعتماد به نفس بسیار زیادی داشت ملیگرا بود که در دوران دکتر مصدق در دبیرستان البرز مورد اصابت ضربه چاقو قرار گرفت. وی با اینکه چپگرا بود پیشنهاد داده بود تا هر وقت نزد شاه می آید زانو زده و دست شاه را ببوسد. این پیشنهاد او موجب ناراحتی شدید پدر من شده بود، چرا که این نوع تشریفات را نمی پسندید. پیشنهاد تغییر تقویم به تقویم شاهنشاهی از سوی رضا قطبی و آقای شجاع‌الدین شفا داده شد که نارضایتی بسیاری از مردم را به دنبال داشت. قطبی معمولا به مهمانی های کاخ نمی آمد. در آن زمان با راه و روش او مخالفت می کردم و تا جایی که به خاطر دارم به واسطه این مخالفت ها من را گشتاپو می خون. بعد از انقلاب ایشان را بعد از فوت شاه در قاهره دیدم. بعد از انقلاب شاه از او سخت عصبانی بود و این موضوع باعث شده بود تا هیچگاه به دیدن شاه نیاید. خروج رضا قطبی و فریدون جوادی از ایران با هزینه 3,500,000 دلاری مؤثر شد که این مبلغ توسط فرخ‌خانوم پرداخت شد. به خاطر دارم در ماه‌های آخر زندگی شاه همراه با شاه در کاخ قبه نشسته بودیم.
فرح خانوم وارد شد و به شاه گفت رضا سلام رسانده، منظور رضا قطبی هست. شاه پاسخی نداد. فرح چندین بار این سلام رساندن را تکرار کرد و در نهایت شاه سر خود را بلند کرد و گفت گفت خور. و شاه معمولا اصلا اینطور صحبت نمی کرد. برای درک بهتر از خط فکری او چندین مورد از صحبت‌های وی با من در سفری که بعد از فوت شاه به قاهره داشت را بازگو می‌کنم. قطبی به من می‌گفت اسم خدا را به این اندازه نبر. در مورد پدرش هم می‌گفت پدر من دزد است، یعنی پدر خود ایشون. در مورد عدالت اجتماعی و مباحث اقتصادی هم معتقد بود که کمترین و بیشترین درآمد نباید بیش از 10 برابر باشد. به هیچ عنوان در اون نشانه هایی از این که در سقوط نظام شاهنشاهی نقش عمده‌ای بازی کرده بود نمیدیدم. بعدها در ملاقات با رضا پهلوی، یعنی همون زمان، در همون زمان بعد از انقلاب، به او توصیه کرد که بازگشت به ایران و سلطنت را فراموش کند. مادر رضا قطبی هم به من گلایه میکرد که قبل از انقلاب خانه خود را به قیمت بسیار خوبی فروخته بود و پسرش رضا قطبی به او توصیه میکند این پول نباید از ایران خارج شود، چرا که متعلق به ملت ایران است. تبلیغات نقش اساسی در حفظ یا سقوط نظام سیاسی دارد. رادیو تلویزیون ملی ایران نه تنها در حفظ نظام شاهنشاهی قدمی بر نداشت، بلکه در جهت عکس آن عمل کرد. انقلابیون تبلیغات خود را در جهت رسیدن به اهداف خود انجام می‌دادند و رادیو تلویزیون به جای خونسا کردن این تبلیغ عکس آن عمل می‌کرد. به چند نمونه از کارهای رادیو تلویزیون ملی در طول تصدی آقای رضا قطبی اشاره می‌کند. شکستن ابهت شاه. سلطنت بر پایه ابهت و احترام استوار است و اگر شکسته شود سلطنت از بیان خواهد رفت. آقای رضا پهلوی برای من تعریف کرد که در 14 خرداد سال 57 در تلویزیون فیلمی از کشتن مکسیمیلیان پادشاه مکزیک نمایش داده می‌شود و برای هم پیش پدر خود رفته به گلایه می کند که در تلویزیون شاه کی را به نمایش گذاشتن که شاه به او می گوید برو به ننت بگو، یعنی برو به فرح. پخش نطق معروف من صدای انقلاب شما را شنیدم که این کار ابهت شاه را شکست. به این مطلب بعدن خواهم پرداخت. در سالهای قبل از انقلاب پخش اخبار با نیم ساعت شرح حال خاندان سلطنت شروع می شود. ساعت 2 بعد از ظهر بخش خبری با خبرهای مربوط به شاه شروع می شود. پس از آن اخبار اولیا حضرت یا فرح، بعد والا حضرت ها، بعد حدود ساعت 2:30 اخبار مربوط به خانوم فریده دیبا پخش می شود که حال همه از شنیدن نام خاندان پهلوی را هم می زد. پخش محاکمه آقای خسرو گل سرخی که از آقای گل سرخی قهرمان ساخت و به شاه ضرر به شاه ضربه بسیار زد. پخش گزارشات بازرسی شاهنشاهی که دائما به مردم نشان میداد که کدام کارها درست انجام نشده است. در برابر این گزارش‌ها آنطور که باید از پیشرفت‌های زمان محمد رضا شاه و رضا شاه در تلویزیون یا رادیو صحبت نمی‌شد. پخش فیلم‌های تحریک کننده در زمان انقلاب مانند ویوازاباتا، تهیه و پخش زندگی روزمره رضا پهلوی در کیش، نوشهر و داشتن تمام وسایل تفریحی و اشرافی که به نظر من باعث تنفر مردم از آن همه تجمل می شد. شهرزاد قطبی، خانم رضا قطبی، اصرار فراوان داشت تا رضا پهلوی به تلویزیون رفته و آواز بخواند. من با این موضوع سخت مخالفت کرده و به ایشان گفتم اگر چنین کنند فردا کسی برای پادشاهی آقای رضا پهلوی فاتحه نیز نخواهد خواند و با دعوای من از این اتفاق جلوگیری شد. در زمان انقلاب از رادیو تصنیف مرغ سحر پخش می‌کردند. آقای رضا قطبی مسئول انجام جشن هنر شیراز نیز بود که این جشن‌ها که شاه با انجام آن مخالف بود ضرر اساسی به سلطنت شاه زد که من به چند مورد آن در ادامه اشاره می‌کنم. در سال 56 در ماه مبارک رمضان زن و مرد هنرپیشه در بازار در ملأ عام با هم مشغول شد. در آن زمان به فرح اعتراض کردم که دعوای سختی با من کرد. شخصا در این واقعه حضور نداشتم، اما بر اساس اعتراض بسیاری از
اعتراض خود و دوستان را به فرح منعکس کردم. فرح همواره در حضور من به رضا قطبی تأکید میکرد که مرا به نمایشگاهی که به من و همسر من توهین میشود نبرید. اما در همین جشنواره همراه با فرح به تماشای نمایشی رفتیم که بازیگران دائما رو به فرح میخوندن: تو که میخواستی زن شاه بشی، برو برو ربابه، دلم برات کبابه. فرح بسیار ناراحت شد و به رضا قطبی اعتراض کرد. به خاطر دارم که در جشنواره به دعوت فرح حضور داشتم. در یکی از برنامه ها زمان انجام برنامه به اذان مغرب همزمان شده بود. میخواستن صدای اذان را قطع کنن که سخت مخالفت کردم و به لطف خداوند شروع نمایش را عقب انداختم. حالا میریم سراغ آقای فریدون جوادی. آقای فریدون جوادی و همسرشان خانم لیزا جوادی از دوستان دوران تحصیل خانم فرح پهلوی بودند. تا زمانی که در ادامه اشاره می شود، رابطه آقای جوادی و فرح خانم کم و بیش مانند رابطه فرح خانم با سایر حلقه دوستان نزدیک به او بود. در حدود 4 سال قبل از انقلاب، زمزمه هایی از تغییر ماهیت دوستی آقای فریدون جوادی و فرح خانم به گوش من می رسید. اما چون قبول این گونه مسائل برایم غیر قابل تصور بود، از آن می گذشتم. در همان زمان مهمانی شاه و فرح خانم در جزیره کیش بود. که تیمسار بیگلری رئیس ستاد گارد شاهنشاهی بود و 2 نفر از افسران گارد را مأمور کرده بود که دائما با فرح خانم باشند. هر جا که من، فرح خانم و سایر مدعوین حضور داشتیم، این 2 سرهنگ را می‌دیدیم. یک روز صبح تیمسار بیگلری به من گفت: شما و آقای جوادی پای دائم اولیا حضرت هستید. این گفته را به فرح خانم منتقل کردم. در بازگشت از جزیره کیش در هواپیما، فرح خانم از من خواست که از بلندگوی هواپیما فرماندهی گارد شاهنشاهی را به تیمسار بدرهی تبریک بگویم. و از آن به بعد دیگر تیمسار بیگدری را ندیدم. با این تفاصیل هنوز متوجه تغییر ماهیت دوستی آقای فریدون جوادی با فرح خانم نبودم. چند هفته بعد در خانه آقای هویدا نخست وزیر مهمان بودیم. از آنجا به کاخ شهناز دختر شاه رفتیم. در آن مهمانی فرح و جوادی را ایستاده در حالتی دیدم که آن حالت برای من قابل قبول نبود و آنجا متوجه تغییر ماهیت دوستی فرح خانم و آقای جوادی که همه نزدیکان در آن مورد صحبت می کردن شدم. حال بسیار بدی داشتم و آنچه از ناراحتی تا صبح نخوابیدم. بعد از ظهر فردای آن شب پیش خانوم دیبا، مادر فرح، که حق مادری به گردن من داشت، رفتم. به ایشان گفتم که وضع خراب است و ایشان باید جلو اشتباه را بگیرد. شنیدم که کامران دیبا و یحیی دیبا، پسر عموهای فرح، با فرح ملاقات کرده و او را از این رابطه برحذر داشتن. چند روز بعد باز با فرح خانوم در جزیره کیش بودیم که به من گفت: حالا جاسوس مامان را می‌کنی. بعدها متوجه شدم که یکی از سربازان گارد در خجیر فرح و جوادی را در حالت نامناسبی می‌بیند و این دیده خود را به فرماندهان خود گزارش می‌کند. فکر نمی‌کنم این گزارش به شاه ارائه شده باشد. بعد از آن مرا کمتر به مهمانی‌ها دعوت می‌کردند و هرگاه من و جوادی و فرح با هم در جمعی حضور داشتیم، عمل غیر متعارفی از ایشان نمی‌دیدم و این رابطه باعث شد تا مأموریتی به جوادی در خارج از کشور دادم تا او برای مدتی به خارج از ایران برود و در بازگشت جوادی از این مأموریت، گمان من بر این بود که ماهیت دوستی به حالت غیر عاطفی برگشته است. به خاطر دارم شبی در تابستان 56 با شاه در اسکله نوشهر قدم می‌زدیم. فرح و دوستان او از جمله آقای جوادی به خانه خانم لوئیز قطبی که در جوار اسکله بود رفته بودند. قبل از اینکه شاه برای خواب به اتاق خود برود، از من سوال کرد: احمد، این کیست که نمیگذارد فرح شبها زودتر به محل خواب برگردد؟ جواب دادم: لیلی ها، یعنی لیلی افتری و لیلی امیرارجان. با شروع جرقه انقلاب، وجود آقای جوادی که از مشاورین اصلی فرح خانم بود در خدمت ایشان بیشتر و بیشتر شد و به نظر من در بسیاری از تصمیمات شرکت داشت. جوادی به خدا ایمان نداشت و به یاد دارم که میان من و او به خاطر بی احترامی که او به خدا کرده بود دعوا شد و فرح طرف مرا گرفت.
در مهر ماه سال 57 آیت الله شریعت مداری از طریق من به شاه پیام داد که ما گفتیم آزادی، ولی کن این هرج و مرج است. وظیفه قانونی شاه حفظ امنیت مردم است. چرا ایشان، یعنی منظور شاه، اینقدر ضعف نشان میداد؟ وقتی من این پیام را مطرح کردم، فریدون جوادی با عصبانیت فراوان به من میگفت مردم به خون شما تشنه هستند. به ایشان گفتم پس یک تشت بیاورید و چاقویی به دست آنها بدهید تا سر ما را ببرید. در ماه آبان 57 فریدون جوادی را در سالن سینما کاخ پشت سر شاه نشسته بود دیدم که شاه را مسخره میزنند. بعد از انقلاب به مراکش برای دیدن شاه رفتم. فرانجا بودند که به من گفتند فرح و جوادی پایدار بوده و ادامه داشته است و دلیل آگاه نبودنم ملاحظه آنها در حضور من و کمتر دعوت کردن من به مهمانی ها پس از افشاگری نزد خانم دیبا. در همین سفران شاه و فرح حضور من دعوا شد که چرا فرح 3,500,000 دلار برای فرار رضای قطبی و فریدون جوادی به حسین امیر صادقی پرداخته است. بعد از آن جوادی معمولا هرگاه همراه شاه و فرح در باهاماز، مکزیک و قاهره نبودم در خدمت فرح حاضر بود، اما با حضور من با اولین پرواز محل اقامت را ترک می کرد و مجددا بعد از جدا شدن من از شاه و فرح پرواز بعدی باز می کرد. همراهان شاه اعتراض شدید خود از این رابطه را به من اعلام می کردن. آقای انصاری عذر می خواهم، اگه تلفن دستیتون روشن روی اینترنت هست اونو خاموش کنید کلا. نه روشن بله. نمیدونم چرا گاهی وقتی صداتون قطع وصل میشه. خب پس بفرمایید. ببخشید. در مکزیک نبودم جزئیات این رابطه عمیق عاطفی به صورت علنی به شاه نشان و به صورت شفاهی توضیح داده شده بود که به نظر من باعث وخامت شدید حال مزاجی شاه شد. در آخرین ماه زندگی شاه به نمایندگی از طرف شاه پیش تیمسار غلامعلی اویسی بودم که فرح تماس گرفت و خواست تا فریدون جوادی را به تیمسار معرفی کنم. من با جوادی در پاریس ملاقات کردم، ولی به شدت از او بدم می آمد که به خاطر ندارم آیا این خواسته فرح را انجام دادم یا خیر. بعد از فوت شاه رابطه میان فرح و جوادی ادامه پیدا کرد، لیکن تا جسمانی این رابطه به طولانی من از آن آگاه نیستم. رابطه میان جوادی و فرح در درجه اول یک رابطه عمیق عاطفی بوده است. جوادی به خاطر این رابطه از نفوذ عجیبی بر روی فرح و تصمیمات وی برخوردار بود که دیگران و از نظر من هم رضا قطب همچنین نفوذی نداشتند. جوادی از این نفوذ خود در تصمیماتی که شهر خواهم داد استفاده کرد. رابطه عمیق عاطفی بین این دو و امید به ادامه آن میتواند منشأ بسیاری از تصمیماتی گرفته شد باشد. حالا میریم سراغ این چه که اتفاق افتاده. زمانی که به تدریس در دانشگاه ملی در سال 1351 مشغول شدم، از گروه سیاسی فرح خانوم که یکی از اعضای آن آقای دکتر غلامرضا افخمی که در اون زمان معاون دانشکده علوم سیاسی و اقتصادی بود آگاه شدم. اعضای این گروه، البته نه از طرف ایشون، از طرف بقیه، اعضای این گروه عموما شاه و اطرافیان او را افرادی مستبد و فاسد می شناختن و هدف اصلی آنها به دست آوردن قدرت از طریق فرح خانوم بود. از همان اول با بعضی از خواسته های این گروه اختلاف شدید پیدا کرد که باعث برخورد من با آقای رضا قطبی شد که مرا مأمور گشتاپو خطاب می کرد. این گروه متوجه شده بودند که با نخست وزیری آقای هویدا به جایی نخواهند رسید. تا زمانی که حزب ایران نوین برقرار بود، آقای هویدا نیز بر مسند نخست وزیری باقی می‌ماند. پس به فکر منحل کردن حزب ایران نوین افتادند. راه حل آن را تک حزبی کردن کشور دیدند که حزب رستاخیز معرفی شد و از طریق فرح شاه را مجاب به پذیرش کردند. ایده حزب رستاخیز از طرف آقای غلامرضا افخمی مطرح شد. حزب رستاخیز در سال 1353 معرفی و سایر احزاب از جمله حزب ایران نوین منحل شد و فضای باز سیاسی از زمستان سال 1355 رقم خورد. در سال 1356 آقای هویدا از نخست وزیری برکنار و به سمت وزیر دربار منصوب شد و آقای جمشید آموزگار جای او را گرفت.
از روز نخست این جابجایی آقای هویدا فعالیت‌های خود را برای بازگشت به مقام نخست وزیری شروع کرد و نامه آقای رشیدی مطلق به دستور وی در روزنامه اطلاعات منتشر و تظاهرات در قم و تبریز شروع شد. در آن زمان آقای آموزگار نخست وزیر وقت به من گفت که منشأ تمام این شلوغی‌ها آقای هویداست، زیرا آقای هویدا می‌خواهد به شاه نشان دهد که او قابلیت نخست وزیری ندارد. برای همون بود از من خواست با آقای هویدا در این مورد صحبت کنم. بعد از تحویل سال 57 تا 14 فروردین آن سال همراه شاه و فرح در جزیره کیش بودم و آقای هویدا نیز در کیش حضور داشت. در این مدت فرصت را غنیمت شمرده به صورت خصوصی با آقای هویدا وارد بحث شدم که باید از ایجاد اختشاش برای ضعیف کردن آقای آموزگار دست بردارد، زیرا تظاهرات و اختشاشات هر روز گسترش بیشتری پیدا کرده و نظام سقوط خواهد کرد. ایشان اصرار داشت که احمد، در ایران دو نفر دور هم جمع نمی‌شوند، پس بگذار مردم آزاد باشند. این آزادی خواهی آقای هویدا در حالی بود که در زمان نخست وزیری ایشان شاهد بودم که آقای هویدا و آقای پروفسور عدل با هم بر سر اینکه چه افرادی باید به مجلس شورای ملی راه پیدا کنند چانه‌زنی کرده و بر سر آن با هم توافق می‌کردند و به عبارت دیگر وکلای مجلس نه با رأی مردم بلکه با توافق آقایان هویدا و عدل انتخاب می‌شدند. در همان زمان نیز اعتراض می‌کردند و آقای هویدا معتقد بود که نمی‌توانیم آزادی بدهیم، زیرا کنترل شرایط از دستمان خارج خواهد شد. بعد از دادن فضای باز سیاسی کم کم جو سیاسی ایران رو به ناآرامی گذاشت. فرح به تشویق اطرافیان خود شاه را متقاعد می‌کرد که بعد از 37 سال اختناق این عکس العمل‌ها عادی است و با صبر اوضاع کشور به حالت عادی برمی‌گردد و با هر گونه عمل قاطعانه تا سقوط نظام شاهنشاهی مخالفت کرد. آقای هویدا با این توجیه فرح خانم و گروه او مخالفت نمی‌کرد، زیرا با اهداف او همخوانی داشت. به خاطر دارم در تابستان سال 57 با شاه در نوشهر بود. تیمسار صمدیان‌پور که رئیس پلیس وقت بود برای عرض گزارش خدمت شاه می آمد و برای من تعریف می کرد که اعلیحضرت اجازه نمی دهند تا ما کار خود را بکنیم و هر روز اوضاع سخت‌تر می شود. منظورت چه بود از کار خود را بکنیم؟ یعنی این که نمی زاشتن که پلیس مقابله بکنه با اونهایی که شهر رو شروع می کنه. یعنی مردم رو قلقم کنن؟ خب مردم رو در صد یه مقدار سخت‌تر بگیرن. در عید فطر سال 57 شاه متوجه شد که ده ها هزار نفر شعال مرگ بر شاه می‌دهند که پس از آن چند اتفاق مهم افتاد. شاه متوجه شد که اشتباه کرده و برای هر کاری دیر شده است و دیگر بازگرداندن اوضاع به حالت عادی آسان نخواهد. شاه در تبعید به من گفت که در آن زمان متوجه شده بود که برای بازگرداندن آرامش سیاسی خیلی دیر است. با این اتفاقات شاه روی خود را از دست داد و فرح زمام امور را به دست گرفت و عملا شاه هیچ کاره بود. اولین اقدام فرح در آن زمان جدا کردن تیمسار ایودی از شاه بود و در نتیجه شاه تنها و بیمار در اختیار تصمیمات فرح خانوم و اطرافیان او قرار گرفت. تیمسار ایودی دکتر مخصوص شاه بود. بله بله، و مورد اطمینان شاه بود به صورت تقریبا کامل. با ناامیدی شاه و ایشون باهایی بود در زن برنگه. ببخشید اینو من میگم برای که هفته پیش یه چیزی به اصطلاح روی اینترنت پخش شد، من برای شما هم فرستادم که میگه به اصطلاح شاه سرطان نداشته و این یک ماجرایی بوده، به اصطلاح دسیسه‌ای بوده. حالا بعد اگه وقت داشتیم در این موردم صحبت میکنیم. حتما تو اون برنامه منم هستم. حالا من براتون عرض با ناامیدی شاه و باختن روحیه تصمیم گیری برای او مشکل شد و هر تصمیمی هم که میگرفت فرح خانم به تشویق همراهان خود آن تصمیمات را خنثا میکرد. برای روشن شدن این موضوع به چند نمونه از اتفاقات رخ داده شده اشاره میکنم. تیمسار امجدی و تیمسار اویسی برای من تعریف کردند که ارتش با همکاری ساواک افرادی که تظاهرات را شکل داده مدیریت می‌کردند را شناسایی کرده و اعلام کردند که در حدود 1000 نفر است. همه این افراد شناسایی و اطلاعاتشان نیز جمع‌آوری شده بود. طرحی تهیه می‌کنند و به صورت بسیار محرمانه با شاه تماس می‌گیرند که برای آرام شدن اوضاع
اجازه دستگیری و تبعید آنها به جزیره قشم صادر شود که شاه موافقت میکند. یک روز بعد از این دستور فرح زنگ زده و دستور میدهد که هیچگاه این کار را نکنید و این طرح خونسا میشود. زمانی که تصمیم به تشکیل دولت نظامی گرفته شد، شاه آقای محمود الیاسی گفت که تیمسار غلامعلی اویس برای گرفتن فرمان نخست وزیری فردای آن روز به کاخ بیاید. آنطوری که از آقای الیاسی شنیدم، فرح سر مخالفت میکند که شاه میخواهد یک جلاد را به نخست وزیری بگمارد و نظر شاه را عوض میکند و تیمسار اسحاری به این سمت انتخاب میشود. تا آنجا که به خاطر دارم این موضوع را تیمسار اویسی و سایر افسران گارد شاهنشاهی نیز برای من منتقل کردن. در کتاب آقای سالوان سفیر وقت آمریکا آمده است که دو سفیر، یعنی سفیر انگلیس و سفیر آمریکا، تنها در مورد اینکه اعلام دولت نظامی مورد تایید دولت‌های مطبوع ایشان است اظهار نظر کردند. در ضمن طبق نوشته آقای سالوان، در زمانی که او در خدمت شاه بود، فرح خانم به شاه زنگ زده و در مورد حکومت نظامی وارد مذاکره می‌شود. به گفته خود فرح خانم در کتاب کهندیار، فرح خانم با نخست وزیری تیمسار اویسی مخالف بوده است. بر اساس آنچه شاه و آقای موینیان در مورد نطق صدای انقلاب شما را شنیدن برای من شرح دادن، این نطق را صبح روزی که ایراد شد آقایان رضا قطبی و سید حسین نصر نظر فرح می آورند. هرچه شاه خواستار رویت نطق می شود، متن مورد نظر در اختیار او قرار نمی گیرد. درست قبل از ایراد و ضبط نطق را در اختیار شاه می گذارد. شاه آن را می خواند و بعد متوجه می شود چه اشتباه بزرگی کرده است. بارها شاه در جلوی من با فرح دعوا می کرد و به فرح می گفت که ایراد آن نوت بزرگترین اشتباه تاریخ سیاسی من بود. چرا این کار را با من کردید؟ نطق صدای انقلاب شما را شنیدم ابهت شاه را از میان برد. طرفداران آیت الله خمینی او را امام و ریش ایشان را در قرآن و عکس ایشان را در ماه دیدم و به ایشان ابهت بخشیدم. وقتی سوال می کردم که آیا ایشان امام است، به من می گفتن که امام یعنی رهبر و ایشان رهبر است. در نطق نوشته شده توسط آقای رضا قطبی به ظلم، فساد، اتحاد فساد مالی و سیاسی، فشار و اختناق و خطاهای گذشته، بیقانونی، ظلم و فساد توسط شاه اقرار شد. گروه سیاسی خانوم و بخص فرح شاه را تشویق به بازداشت بسیاری از نوکران سیاسی شاه و آزاد کردن دشمنان شاه کرد. بعد از شکست دولت نظامی قصد تشکیل دولت غیر نظامی شد. آقای صدیقی دو بار با شاه ملاقات و پیشنهاد و شرایط قبولی نخست وزیر خود را می دهد و شاه او را مأمور تشکیل کابینه می کند. بر اساس آن دکتر صدیقی برنامه کار خود را می زد و کابینه خود را تعیین می کند. یکی از شرایط قبولی نخست وزیری این بود که شاه در ایران بماند. بعد از ملاقات با دکتر صدیقی، شاه قصد رفتن به جزیره کیش را داشته و دستور فراهم ساختن مقدمات این سفر را صادر می کند که فرح خانوم از اون باخبر شده و با سفر به کیش مخالفت کرده و آن را به هم می زند. نوع عمل آقای صدیقی در تشکیل کابینه و برنامه ریزی دقیق برای انجام کار و دستور شاه برای رفتن به جزیره کیش به نظر من نشان می دهد که آنها با هم توافق جدی کرده بودند، ولیکن خبری از شاه نمی شود. فرح خانوم نخست وزیری آقای بختیار را به خواست گروه خود یا به درخواست تیمسار اویسی و مقدم به شاه مطرح می کند و شاه مخالفتی نمی کند. فرح با آقای بختیار وارد مذاکره می شود. اینکه فرح خانوم با آقای بختیار صحبت کرده و او را به شاه به عنوان جایگزین دکتر صدیقی معرفی می کند، در گفته های فرح خانوم و سایر ناظرین و محققین اشاره شده است. اما چرایی این اتفاق مورد اختلاف است. اینکه آیا این کار به خواست تیمسار اویسی و مقدم بوده یا به پیشنهاد گروه سیاسی خود فرح خانوم بود مورد سوال است. بختیار پسر خاله آقای رضا قطبی و از نظر فکری به فرح و گروه او نزدیک و همه آنها تحصیل کرده فرانسه بودند. آقای بختیار با شاه ملاقات می کند و شاه تمام شرایط او را می پذیرد. آقای بختیار هیچگاه از شاه نخواست که از ایران برود. این باید روشن بشه. آقای بختیار هیچ وقت به شاه نگفت شما باید از ایران برید. اما با رفتن او نیز مخالفتی نداشت.
تیمسار بدرهی و رحیمی از بختیار خواسته بودند که مانع خروج شاه از ایران شود و شاه را به زور به کیش ببرند، اما بختیار در مورد این مسئله مردد بود و به گفته نزدیکان آقای بختیار شاه علناً به ارتش اعلام کرد تا از آقای بختیار حمایت کند، ولی کم صورت خصوصی از آنها خواست از فردوس دستور بگیرند. شاه و دکتر بختیار به یکدیگر اعتماد لازم را نداشتند. یه به نخست وزیری انتخاب آیا انسان به نظر میرسه که نت اجازه بده روز چهارم تا هفتم ژانویه بود در یازده ژانویه آمریکا از شاه خواست آقای انصاری متاسفانه این یه دقیقه آخر صداتون قطع و وصل شد. مینویسه پور کانکشن، یه چیزی با اینترنت اونجا مشکل داره که احتمالاً یا کامپیوترهای دیگه هست یا شما وایرلس استفاده میکنید؟ بله بله بله. آها این مشکل بزرگیه. در صورت الان صدا خوب شد، لطف کنید از یکی دو تا جمله قبل‌تر بگید. از وقتی که شاه و بختیار با هم اعتماد نداشتن؟ بله بله. میگم شاه و دکتر بختیار به یکدیگر اعتماد لازم را نداشتن. بختیار روز 4 ژانویه به نخست وزیری انتخاب شد. کنفرانس گوادالوپ روز 4 تا 7 ژانویه بود. در روز 10 یا 11 ژانویه آمریکا از شاه خواست که ایران را ترک کند و شورای سلطنت در روز 13 ژانویه 1979 تشکیل شد. در روز 16 ژانویه بعد از اینکه مجلس با آقای بختیار رأی اعتماد داد، شاه از ایران خارج شد. در آن زمان فرح درخواست ماندن در ایران را داشت، اما شاه قبول نکرد. بعد از رفتن شاه از ایران، قبل از سقوط نظام شاهنشاهی، شاه در مراکش متوجه می شود که از ایران از طرف ارتش یا دولت با او تماس تلفنی گرفته نمی شود. از آقای محمود الیاسی در این مورد جویا می شود. آقای محمود الیاسی از تلفن خانه کاخ در مراکش جویا می شود. به او می گویند که تماس های متعددی گرفته می شود، ولی فرح دستور داده است تلفنی به شاه وصل نشود. زمانی که شاه با ملک حسن دوم به کاخ برمی گردند، آقای الیاسی از شاه می خواهد تا با او به تلفن خانه رفته و تلفنچی های کاخ دستور فرح رو مستقیما به شاه اظهار می کند. حالا میریم سر این که چه فرح در حقیقت روی من به فرح خانوم و گروه ایشون هست که اینها چه کرد. با وجود آشنایی با عقاید این حالا فرح خانوم البته با وجود آشنایی با عقاید رضا قطبی، او را به سمت رئیس و رادیو و تلویزیون ملی ایران منصوب و از او حمایت کامل فرمود. اساس انقلاب ایران بر اساس تبلیغات بنا نهاده شده بود و رادیو و تلویزیون ملی همانطوری که شرح دادم نه تنها قدمی در خونسا کردن تبلیغات ضد شاه بر نداشت، بلکه به آن کمک کرد و آقای رضا قطبی بیشترین ضربه را به سلطنت پهلوی زد. حزب رستاخیز از طرف گروه شما پیشنهاد و توسط شما به شاه تعمید شد که به ایجاد جو انقلاب کمک کرد، زیرا نتوانست حتی به اندازه سیستم مبتذل مفلوک قبل از خود کارایی داشته باشد. با ایجاد فضای باز سیاسی و شروع علائم نارضایتی ها و تظاهرات، شاه را متقاعد کردید که با قاطعیت عمل نکند و این سیاست شما تا فروپاشی سلطنت پهلوی ادامه داشت. اگر از اول کمی با قاطعیت عمل شده بود، این انقلاب اصلا شروع نمی شد. بعد از تظاهرات عید فطر که شاه رویه خود را باخت، تیمسار ایادی را از اطراف شاه پاکسازی فرمود. وجود تیمسار ایادی برای اینکه شاه مجدداً روحیه خود را به دست آورد بسیار مؤثر بود. طرح بازداشت 1000 نفر و بردن آنها به جزیره قشم را خونسا فرمودید. اگر این طرح اجرا میشد، فرصتی پدید می آمد تا حکومت شاه چاره اساسی بیاندیشد. از نخست وزیری تیمسار اویسی جلوگیری فرمودید. فکر نمی کنم کسی شک داشته باشد که تیمسار اویسی برای برقراری نظم و حفظ نظام شاهنشاهی از تیمسار اساری بسیار قابل تر. با مجبور کردن شاه به خواندن نطق من صدای انقلاب شما را شنیدم، ابهت پادشاهی را شکست و شاه را مجبور به گفتن اینکه ظالم و فاسد و مستبد کرد. این نطق علاوه بر ضربه محکم به نظام شاهنشاهی، نام انقلاب را نیز برای اولین بار به حرکتی که بر علیه شاه در جریان بود معرفی نمود.
نظام را تشویق به زندانی کردن افراد وفادار به خود و آزاد کردن دشمنان فرمود. این چگونه مبارزه است که انسان قشون خود را زندانی و دشمن را آزاد کند؟ نخست وزیری آقای صدیقی که خواهان ماندن شاه در ایران بود را با معرفی آقای بختیار که با شما هم فکرتر بود جایگزین کردید. در مراکش تماس شاه را با ارتش قطع کردید، زیرا شما و آقای بختیار به شاه اطمینان نداشتید. رفتن شاه از ایران و قطع رابطه با ارتش در فروپاشی ارتش و سقوط نظام شاهنشاهی مؤثر بود. در مصاحبه دیوید فراست با شاه در پاناما، شاه اظهار نمود که نمیتواند قبول کند که این انقلاب به وسیله آقای خمینی برنامه ریزی شده باشد. افرادی معتقدند که آقای رضا قطبی مأمور KGB بود و برنامه سقوط شاه را آنها مدیریت کردند. من نمیتوانم قبول کنم که آقای قطبی مأمور KGB باشد، ولی او به شدت چپگرا بود و بر اساس عقیده قدم برمی داشت و نه بر اساس نوکری، اما در عمل همان هدف را دنبال میکرد. فرح پهلوی و یاران او فکر میکردند شاه و اطرافیان او ظالم، فاسد و دوست هستند. ایران را نمیشناختند. جشن هنر شیراز خود گواه روشنی از شناخت ایشان از ایران و جامعه ایران است. مذهبیون را به حساب نمی آوردند و به هیچ عنوان فکر سقوط حکومت شاهنشاهی را نمی کردند. در ابتدا گروه فرح خانم خواستار سلب قدرت از افراد معتمد شاه و جایگزینی خود به جای ایشان با استفاده از فرح خانم بودند. در 4 سال قبل از انقلاب فرح خانم و دوستان ایشان بر این باور بودند که فرح محبوب و شاه منفور است. با توجه به رابطه عاطفی شدیدی که میان فرح خانم و جوادی و همچنین با در نظر گرفتن شرایط کشور که آتش انقلاب هر روز شعله برتر می شد، آیا می توان در نظر گرفت که آنها خواهان حفظ نظام شاهنشاهی بدون وجود شاه باشند؟ دلیل این خواسته را می توان همه موارد زیر یا یک یا ترکیبی از آنها باشد. حفظ سلطنت رضا پهلوی، علاقه شدید فرح خانم به آقای جوادی، انتقام فرح خانم از شاه به خاطر مسئله گیلدا صوفی و دیگران. به شکر و بزرگی خداوند حقیقت را آنطوری که دیده و شنیده و باور دارم بیان کرد. چرایی مسائل و سوالات پیش آمده را باید فرح خانم و آقای قطبی و جوادی بیان کرد. عده‌ای ممکن است اظهار کنند که اینها مسائل خصوصی ایشان است. شما وقتی وارد کار عمومی می شوید زندگی خصوصی ندارید. هدف از بازگو کردن این مسائل برملا کردن زندگی خصوصی فرح خانم نیست، بلکه روشن کردن نقش ایشان در سرنوشت ملت ایران است. عده‌ای بر من ایراد می‌گیرند که چرا امروز به مخالفت با فرح خانم و نزدیکان ایشان می‌پردازم. همانطوری که عرض کردم، من مخالفت خود را با آنچه از گروه خانوم فرح خانوم نمیپسندیدم از سال 1351 و مخالفت خود با رابطه عاطفی میان فرح خانوم و آقای جوادی را از سال 1353 بعد از آن که مطلع شدم شروع کرد. این بحث تمام دلایل انقلاب ایران را در نظر نمیگیرد. در این نوشته تمرکز ما صرفاً بر روی نقش فرح خانوم و گروه او در انقلاب است. در انقلاب ایران آقای خمینی، شاه و ملت ایران نقش داشتند که نقش آنها موضوع بحث ما نیست. بعد از فوت شاه، زمانی که با آقای رضا پهلوی شروع به کار کردم، اطرافیان وی از نقش فرح و یاران او سخت دلگیر بودند و میگفتند که جمهوری اسلامی باید مجسمه شهبانو را از طلا بسازد. رضا پهلوی در کیف خود شعر زیر را چسبانده بود: چون نیک نظر کرد پرخیش در آن دید، گفت از که نالیم که از ماست که بر ماست. حدود 1 سال قبل از انقلاب خواب دیدم که در مکه بودیم. فرح خانوم و گروه او در یک ضلع کعبه و من در ضلع دیگر آن بودم. من از ایشان دعوت می کردم که رو به کعبه نماز بخوانید، اما آنها در جهت عکس به کعبه نماز می خوندن. بعد فرح مرا صدا زد که احمد ما حاضریم. نگاه کردم که دیدم کعبه نیست. سنگهای مرمر جای خالی کعبه سفیدتر از سنگهای مرمر دوران بود. خداوند در سوره زمر آیه 53 و 54 می فرماید: بدان بندگانم که اسراف بر نفس خود کردن بگو، هرگز از رحمت خدا ناامید مباشید. البته خدا همه گناهان را خواهد بخشید که او خدایی بسیار آمرزنده و مهربان است و
به درگاه خدای خود به توبه و انابه بازگردید و تسلیم امر او شوید پیش از آن که عذاب به شما فرا رسد و هیچ نصرت و نجاتی نیابید. من جناب سربی اون چه که نوشته بودم رو عرض کردم، حالا در خدمت هستم برای هر سوالی اگر شما دارید یا بینندگان عزیز دارم. بسیار ممنونم. سه تا سوال. یکی از دوستان گفته میشه لطف کنید اسامی سه نفر از خاندان پهلوی که به جایی یا مقامی رسیدند، احیانا صحبتی ازشون بوده که مثلا فلانی دکتر شد، فلانی مهندس شد، نه اون جا و مقامی که به دلیل فامیل بودن به هم دیگه داده میشد. آیا واقعا توی این خاندان پهلوی کسی بود که موفقیتی کسب کرده باشه، حالا چه از لحاظ تحصیلی چه از لحاظ علمی و اینها؟ دومش اینه که رابطه اویسی رئیس دفتر رضا پهلوی و خانم فرح چگونه بوده؟ سومیش میگن که تا حالا چندین بار از آقای جواب بدم اگه ایزه بدید. بفرمایید. خب من پس اولی رو که تموم کردم بعد شما دومی رو بگید، من دونه دونه اینا رو جواب میدم. باشه باشه. قربانتونم. اولا که در خاندان پهلوی یک نفر بود که مثل اینکه درس خونده بود به نام آقای عبدالرضا، که او هم اسم از برادران شاه بود و او هم اسم خودش رو عوض کرد، یعنی اسمش خودش رو از پهلوی عوض کرده بود به اسم دیگری، ولی ایشون تا اینجایی که من میدونم تحصیل کرده بود. حالا میزان تحصیلاتش چقدر بود یا نبود رو نمیدونم. حالا البته این شامل آقای علیرضا پهلوی پسر خود شاه نیست، که ایشون خب درس خونده بود و من البته دیگه خبر اونجوری ندارم، ولی تا اونجایی که میدونم ایشون به قول معروف تحصیلات عالیه کرده. بله میگفتن ایشون بلد. که در رابطه با تاریخ ایران بله. چون با ایشون هم خیلی نزدیک بودم، ولی دیگه بعد از دعوای من با آقای رضا پهلوی رابطه ما قطع شد. ولی یه آقای عبدالرضا بود که خانومش هم مورد، حالا اسما یادم رفته، ولی ما اتفاقا مادر خانوم ایشون مادر همین پاتریک، نه نه مادر زن رضا قطبی بود. آها. خود شاه هیچ وقت با شاه هم خوب نبود، شاه هم با او خوب نبود، چون در دوران مصدق مثل این که میخواست که پسر خودش رو جای شاه بیاره. خود شاه درباره تحصیلاتش صحبتای زیادی هست و الان دیگه معلوم شده که ایشون دیپلم هم نداشته. هیچ وقت صحبتی شده بود توی این مورد در به اصطلاح دربار یا با خود شاه؟ نه، ایشون تحصیلات دانشگاهی نداشت، خود رضا شاه هم نداشت. آقای انصاری حتی دیپلم هم نداشته شاه؟ بله، ولی این دیگه حالا چیز، ولی خب آدمه. حالا من چون با شاه خیلی نزدیک بودم و مشکل شاه نداشتن علمش نبود، مشکل شاه ضعیف بودن خودش بود. بله. ایشون برای کاری که معذرت میخوام روی دوشش گذاشته بودن، من هر چی که نگاه میکنم، ببینید امروز ما راجع به نقش فرح خانوم و یارانش صحبت کردیم، همین که فرح خانوم و یارانش بتونن انقدر نفوذ پیدا کنن روی این آقا، حالا من قبلا هم عرض کرده بودم که تا زمانی که آقای علم زنده بود او نمیذاش که اینطور بشه. حالا اگه تیمسار ایادی هم دور شاه مونده بود تا اندازه زیادی جلو اینا رو میگرفت، برای همین هم ایشون رو رد کردن. شما صحبت از تیمسار ایادی کردین، آیا این صحبتی که دسیسه است به اصطلاح سرطان خون یا قتل سیاسی، مخصوصا چون تیمسار ایادی رو خانم فرح دور کرده از شاه، به اون قوت میبخشه که چون دیدیم این امکان، یعنی تو روسیه امکان داشته که مخالفین یا کسانی رو که در قدرت هستن با انواع مختلف سم و خوراک و این چیزا از بین میبرن، یعنی اینا شما چجوری میبینید؟ یا بحثی هیچ وقت شده بود درباره قتل سیاسی نه سرطان خون؟ قربان خودم که برای شما تعریف کردم، حالا بازم تعریف میکنم، من در قاهره با شاه بودم و شاه حالش خوب بود، میدوید روزا، حالا یه ماه قبل از فوت ایشونه، من تجربه خودم رو میگم. بله. و البته یه فیلمی هم الان تهیه شده به نام داین کینگ که آقای بابک کلهر تهیه کرده و با منم مصاحبه کرد، ولی بیشتر در مورد همین مسئله، اون چه که من در این فیلم دیدم، بیشتر اون چه که من در مورد کار فرح خانوم در گرفتن افراد دوره شاه و اینها،
خب یکی از دوستان ولی حالا من میرم تجربه خودم. نه اجازه بدید اجازه بدید، دوستان روی فیسبوک میپرسه منظور شما از رابطه عاطفی، رابطه عاشقانه و رابطه به اصطلاح غیر قانونی و غیر مشروع بوده بین جوادی و خانم فرد؟ حالا ببینید، ما چیزی که میخوام بگم، ما نیست تعصب داریم، ما تا امروز وقت بیشتر روی مسائل غیر عاطفی این مسئله نگاه میکردیم و این ما رو عصبانی میکرد و اینا، به مسئله عاطفیش نگاه نمیکردیم. مسئله عاطفیه برای اینکه این خانوم، بدونید بودنش با این آقا برای این خانوم آسون نبود، که یعنی باید ایشون خیلی علاقه داشته باشه که بخواد این ریسک‌ها رو برداره. همونجوری که گفتم، من اول که تیمسار بیگلری، خدا بیامرزه ایشون رو، ایشون هم در همون مثل اینکه روز انقلاب کشتن، ایشون این سرهنگ‌ها رو گذاشته بود و اینها، من نمیدونستم که اوضاع چجوریه، ولی منظور من اینه که همه هم داشتن صحبت میکردن، یعنی اوضاع خیلی خراب بود، یه تو خود گارد شاهنشاهی و دربار همه از این رابطه خبر داشتن و وقتی یه همچین چیزی هست، یعنی هزینهش برای ایشون خیلی بالاست و ایشون وقتی حاضر این هزینه رو تحمل کنه، یعنی ایشون دوست داره. آخه عشق آتش بود و خانه خرابی دارد. بله بله، نمیشه. بعد از انقلاب هم میگم، هر روزی که من وارد میشدم با پرواز قبلی این آقا رفته بود، من که میرفتم این آقا آمده بود. حالا این هم ماجرایی هست که خانم فرح برای به شما اعتراض کرد بعد از اینکه به مادرش گفتید که حالا دیگه من اختیار وسط پای خودم را هم ندارم. اون جریان دیگری است، اون جریان که در باهاما دوستان فرح خانم اینا خیلی دیگه اوضاع رو خراب کرده بودن و منم وقتی هر وقت وارد می شدم دور شاه، تمام افرادی که اونجا بودن، از همین آقای جهانبینی و نویسی و معذرت می خوام تا تمام خدمتکارا و اینا می آمدن دور من و به من می گفتن آقا تو فامیل این خانومی به داد ما برس، این اوضاع خیلی خراب و این دوستان فرح خانوم میان اینجا و به کسی رحم نمی کنن، همه رو خلاصه با همه مشغول می شن. خب من رفتم، معذرت می دارم، حقیقت براتون میگم، رفتم پیش فرح خانوم در باهاماس و به ایشون گفتم آقا اینجا خونه شاهه، اینجا یه اندرونی شاهه، اینجا یه حرمتی داره، شما به این دوستاتون بگید که جلو خودشونو بگیرن، لاقل برن خارج از این خونه، هر غلطی میخوام بکنم. و ایشون برگشت و من گفت که هر کسی اختیار پایین تنه خودشو داره. بسیار این حالا جداست از این مسائل. حالا اگه عیزه بدید من دونه دونه جوابا رو بدم، چون این هر کدوم از این سوالا خودش یه داستان. بله، میخوان در رابطه با رابطه اویسی رئیس دفتر رضا پهلوی و فرح بگید. ایشون رئیس دفتر که نبود، به اینجوری نگیم به ایشون. چی بوده پس این مقام؟ قربان، تمام این والا حضرت ها، یعنی مثلا ما 4 تا والا حضرت داشتیم، رضا، علی رضا، یعنی فرزندان شاه، لیلا و فرهناز، اینا هر کدوم یه سرهنگی از گارد مأمور نگهداری اینها بود، یعنی اینها رو به قول معروف دائم شب و روز با اینها بود، یعنی مأمور محافظ بودن، مسئولشون بودن. مسئول. و خود شاه هم مثلا خود شاه آقای جهانبینی مسئولش بود، آقای نویسی، یزدان نویسی مسئول فرح. بعد آقای اویسی به قول معروف از اول که این برادر، این آقای اویسی برادر آقای غلام علی اویسی هست، ایشون اول انتخاب میشه به عنوان کسی که مسئول ولایت عهد هست، بعد یه دفعه خودشو با تیر میزنه، ایشون وقتی داشته مثلا تمرین تیراندازی میکرده خودشو با تیر میزنه، بعد یه دوست دیگری جایگزین ایشون میشه، بعد دوباره ایشون برمیگرده. چرا خودشو با تیر میزنه؟ به قصد خودکشی یا اشتباهی؟ وقتی مثلا میخواستن ظرف نیم ساعت، چه میگن 2 ثانیه، این هفت‌تیر رو بکشن و تیر رو هم شلیک کنن و ایشون تیر رو قبل از اینکه اسلحه رو بکشه، مثل اینکه تیر رو شلیک می‌کنه، خودش رو خیلی عجله داشته. ولی این اینا به قول معروف تمرین‌های مثلا نظامی اینطوری بود. بعد ایشون، این آقای، این حالا خیلی مهمه این مسئله، این آقای رضا پهلوی لله‌ای داشته فرانسوی به نام ژوئل فویت، که آقای اویسی میخواسته مثل این که خلاصه در باغ سبز رو به این خانم نشون داده بود که ایشون رو بگیره، ولی نمیگیره و میره دختر دکتر رام رو میگیره و این خانم دیگه از اون به بعد دشمن اویسی بود و 3 بار، و خود فرح خانوم هم با اویسی اصلا خوب نبود و 3 بار اینها سعی کردن و تقریبا رضا آقای احمد اویسی رو بیرون کردن و من نذاشتم، من رفتم جلوشو گرفتم.
که بعد البته ایشون آمد شروع کرد ما رو کوبیدن. حالا این داستان آقای احمد آبی، ولی ایشون مأمور چیزه، ایشون مأمور محافظ یا مسئول نظامی آقای رضا پهلوی بود و بعد از انقلاب هم خب خیلی نزدیک بود و همین آقای احمد اویسی از اونایی بود که میگفت که بعد مجسمه فرح خانوم رو با طلا بسازن در جمهوری اسلامی. خب شما گفتید که هیچ وقت خوب نبود، اینم باید بتونن. شما گفتید وقتی که داداش اویسی رو میخواستن به عنوان نخست وزیر یا مأمور حکومت نظامی به استرا معنی کنن گفتن جلاد، ولی رابطه خانم فرح با اویسی که توی دفتر مسئول رضا پهلوی بود چی بود؟ از نظر من تا اونجایی که من میدونم اینها هر وقت دو طرف، البته اینا دو طرف هست، هر وقت تونستن همدیگر رو به حد کامل کوبیدن. بله. یکی از دوستان سوال میکنن آیا آقای جوادی شخص خوشتیپی بوده؟ توی این عکسایی که شما فرستادید کدومش جوادی هست؟ حالا هست دیگه، تو 4-5 تا از عکسایی که فرستادم عکس حضرت جوادی هست. نه اینجوری که حالا بقیه میگفتن ایشون خیلی، حالا نمیگم بد تیپ بوده ولی خوش تیپ هم نبوده، ولی ایشون از نظر فکری سوار شد روی خانم. آها. متوجه، یعنی این نفوذ داشت. اینی که من خودم و این سالها کشتم به خاطر نفوذی است که این آقا پیدا کرد روی افکار فرح خانم. البته شما کم لطفی میکنید، ایشون از لحاظ دیگه هم سوار شده بودن. بله. بله نه، حالا اون چیزای بعدی میگم، اونا حالا چیزای کوچیک درش، حالا ما برای ماها چون متأسف هستیم، اون اهمیت مهمش این بود که این آقا تونست روی فکر این خانم نفوذ عجیبی پیدا کنه و همون جوری که عرض کردم ما هر دفعه اینها یعنی ببینید شما اگر تبلیغاتتون بر علیهتون کار کنه، ارتشتون هم هیچ کار نکنه، خب میبینید دیگه. من فردا فرض کنیم که در ایران سپاه پاسداران و وزارت اطلاعات و وزارت نمیدونم این مال پاسداران که همین وزارت اطلاعات سپاه کاری نکنه، میخوام ببینم چند حالا مالشاه یه سالی دوام پیدا کرد. من کاملا متوجه هستم، منظور شما اینه که در حکومت پادشاهی که به طور وحشتناکی از کمونیست ها به اصطلاح میترسید، همچین که خودش رو انداخته بود توی به اصطلاح آغوش آمریکا، یک جوان یعنی یک آقای با اون طرز فکر که حتی به پدر و مادر خودش مثلا گفته این پولا بیرون نباید بره، هیچ کسی نباید 10 برابر دیگری حقوق داشته باشه، وجود یه همچین شخصی در یک همچین دستگاهی به اصطلاح خیلی عجیب بوده، مگر اینکه این تونسته از لحاظ فکری به اصطلاح اونجا چی باشه. خود فرح خانوم و اینها هست، ولی آقای جوادی هم وقتی که نفوذ پیدا کرد دیگه تمام افکار خودشون رو به این خانوم تعمیر کردن، این خانم هم تعمیر کرد به شاه. بسیار خوب. آقای الیاسی ما بارها اسمشون رو شنیدیم، از شما صحبت کردین، حتی گفتید اینقدر به اصطلاح نزدیک به شاه بوده که خیلی نزدیک بوده. بله. بعضی ها میگن ایشون ماساژورش بوده، بعضی ها میگن که کسی بوده که قضا. ولی آخه ببینید این حالا مزروب مثال میزنم، حالا مثلا همین قضیه آقای پیغام دادن به آقای تیمسار اویسی که بیا نخست وزیری رو بگید بیاد برای نخست وزیری. خب هم شاه، حالا آقای استانفشار هم میگن که به ایشون هم گفتن، که حتما به ایشون هم گفتن، متوجه عرض من. ولی خیلی از کارها ما اونجا نزدیک بودیم با شاه و اونایی که خب نزدیک بودن با شاه و معتمد شاه بودن از نفوذ عجیبی برخوردار بودن. بسیار ممنون. باز برگردیم با آقای الیاسی. نمی‌کردن حرف بزنن، متوجه هستی؟ بله بله. آقای انصاری اگر شما لطف کنید با آقای الیاسی صحبت کنید، خب بالاخره همه توی سن بالایی هستیم و اینها مدیون نیستن به مردم، ولی اگر به عنوان یه خدمت به جامعه ایرانی خاطرات خودشون رو بگن، اینجوری مردم ایران یک به اصطلاح تاریخ زنده ای رو خواهند داشت که بعدش اینجوری نمیشه که مثل آقای علم که این همه کتاب نوشت ولی الان همه میگن نخیر، چون موقعی که زنده بود این کتابا رو چاپ نکرد بهش اطمینانی نیست. لطف کنید از ایشون دعوت کنید اگه مایل باشن با تلویزیون مردم، اگه نه خودشون این روزا ویدیو و آدیو ساختن و اینا خیلی ساده است، دعوت کنید تا خاطرات خود را با مردم در میان بگذارن. اینم درخواست چندین نفر از بینندگان بوده. نه حتما که خودم هم از ایشون خواهش کردم.
به ایشون هم حتما من فکر میکنم برنامه ما رو الان میبینن. ایشون رو هم من همیشه براشون خیلی احترام قائل بودم، چون ایشون همیشه با شاه محکم وایساد و ایشون هم به خاطر وایسادن با شاه کتک‌های زیادی از فرخامون خورد. ایشون مرد خیلی قوی هم هست، من سالها پیش دیده بودم ایشون رو که اینجا بیزینس داشتن و کار میکردن و اینا، به اصطلاح از لحاظ قدرت بدنی و اینها خیلی شخص قوی هستن. نه اصلا ایشون میگم که و به خاطر و هر کس من خود من یا خود ایشون و خیلی های دیگه وقتی وایسادیم جلو این مسائل، خب طرف مقابل هم میکوبه دیگه. این حالت ما چیز نه به قول معروف چیزش همینه دیگه. من ولی برای همینم امروز باز تو همینی که نوشتم براتون گفتم ما از روزی که دیدیم جلوش وایسادیم. این نبوده که من از 4 سال قبل از انقلاب جلوش وایسادم یا از روزی که برگشتم ایران جلوی قطبی و اینا وایسادم، چون میدیدم اینا چیکار دارن. بله اجازه بدید، متاسفانه چون دوستانی هستن همیشه که برنامه‌های شما رو ندیدن، کتاب‌های شما رو نخوندن، همیشه میگن که چرا شما امروز صحبت میکنید. یکی از اون دوستان الان روی فیسبوک این رو مطرح کرده، بهشون بگیم که این ایشون اگر حرف ما رو گوش میدادن اول برنامه و میرفتن اسم شما رو روی گوگل تایپ میکردن با برنامه‌های قبلی شما که من اون موقع جوانی بودم و 12 تا برنامه اجرا کردیم، قبل از اون با دیگران صحبت کردین، قبل از اون کتاب‌ها شما نوشتین، و من خواهش میکنم از دوستان نگن چرا امروز. امروز برای که امروز امروزه، در صورت که ایشون دیروز هم صحبت کرده و جالب اینجاست که دیروز هم یه عده‌ای گفتن چرا امروز، اگه فردا هم صحبت کنه یه عده‌ای میگن چرا امروز. این چرا امروز رو بریزید دور، به حرفا توجه کنید، تحقیق کنید، ببینید آقا این آقای انصاری حرفی دروغ تا امروز زده. من شرط بندی کردم با دوستانی که سلطنت طلب هستن و تا امروز هیچ کدومشون نتونستن بیان بگن این آقای انصاری اینجا دروغ گفته. در اصل من ممنونم از شما آقای انصاری، من ساکت میشم اگه صحبتی دارید بفرمایید. نه دیگه قربان، زمان برنامه ما تموم شده یا ادامه داره؟ تموم شده، ولی شما اگه بخواید میتونید چند دقیقه مهمان من باشه. نه قربونتون برم، من فقط خواستم عرض بکنم که من از روزی که برگشتم به ایران بعد از مثلا درس خوندنمون و شروع کردیم به تدریس در دانشگاه ملی و اونجا من متوجه همین گروه سیاسی پرخونم شدم، من مبارزم از همون روز شروع کردم. از روزی هم که مسئله آقای جوادی رو دیدم جلوش وایستادم و کوتاهی، یعنی این قضیه مال امروز نبوده، از همون قبل از انقلاب بوده و انشالله و هدف من هم این بوده که حقیقت روشن بشه. ولی یه چیز دیگر هم میخوام بهتون عرض کنم، مثلا من میدونستم و آقای الیاسی در مورد قطع رابطه شاه در مراکش قبل از سقوط نظام شاهنشاهی با ارتش رو برای من مثلا 10 سال پیش یا بیشتر از اون گفته بودن، یا شاید هم بیشتر، حالا چون سالها اینقدر زود میگذره شاید 20 سال. ولی من تو همین برنامه تازه متوجه شدم که چرا اینها این رابطه رو قطع کردن، برای اینکه از شاه میترسیدن یه دفعه شاه دستوری به ارتش نده که با نظرات اینها فرق داشته باشه. بسیار من این بود که به قول معروف سلطنت حفظ بشه، فرخانون بشه نایب سلطنه ولی شاه نباشه. این برداشت من اینه، حالا این برداشت منه و شاید هم غلط باشه، ولی خب خودشون بیان بگن نه، ولی چرا پس این کار رو کرد؟ آقای انصاری شما وقتی صحبت میکنید خاطرات برای آدم زنده میشه. چون اسم نایب السلطنه رو آوردید، یک ویدیوی معروفی هست که خانم باربرا والتر با شاه صحبت کرده درباره نایب السلطنه بودن خانم فرح و اینکه شاه همیشه باور داشته که مردا قدرت بهتری دارن، آشپزای بهتری هستن، حکمرانان بهتری هستن، و حتی توی اون مصاحبه خانم فرح پهلوی اشکش در میاد. هیچ وقت در این مورد شاه صحبتی کرده بود؟ نه من دیگه حالا اینی که شما فرمودید، من یک البته خب الان من خودم به شما عرض میکنم که به عقیده من فرح خانم و یارانش تحت هیچ عنوانی نمیتونن ایرانو بگیرن و نگه دارن، چون اینا قابل نبود، یعنی بلد نبودن. مملکت داری کار ساده ای نیست، مملکت داری شعار دادن نیست و اینها بلد نبودن. ولی حالا من یه خاطره ای دارم که شاید نگفته باشم تا به امروز، امروز براتون در این مورد تعریف می‌کنم. ما
یه 30-40 نفر از همین دوستان فراخونه و اینها رو در کیش بودیم، داشتیم قدم میزدیم با شاه یه گروهی. حالا اون شبی که ایشون به من گفت چرا فرح نمیاد، من و شاه تنها بودیم، چون تیمسار آیدی هم رفته بود ماموریت برای یه کاری. ولی اون شب یه 30 نفر از این خانوما هم دور دنبال شاه داشتن قدم میزدن. یه دفعه رفتم پیش شاه و گفتن که علا حضرت ما این از احمد شکایت داریم. گفتن چرا؟ گفت که این احمد با آزادی زنانی که شما به ما دادید مخالفه. و بعد شاه برگشت بهشون گفت که احمد راست میگه. گفتن قربان شما خودتون به ما این آزادی رو دادید. گفت اون آزادی که من به شما دادم شما رو نابود خواهد کرد، شما متوجه نیستید. حالا این تجربه‌ای بود که ما هم با شاه در کیش و با خانوم ها داشتیم. بسیار ممنون. شما صحبت از فیلمی کردیم به نام داین کینگ، یه توسط بابک کلهر ساخته شده. این فیلم توی سینما ها نمایش داده میشه یا میشه به اصطلاح بهش روی اینترنت و اینها دسترسی پیدا کنه؟ والا نمیدونم، ایشون داره الان مثل این که شروع شده به پخشش، ولی چقدرش رو اگه از ایشون سوال کردم خدمتتون عرض میکنم. ولی با اون هم، حالا این دیگه در تایید بعضی از حرفای دوستان ما هست، فراخانوم با ایشون مصاحبه نمیکنه و جلوی گرفتن و جلوی این رو میگیره که دیگه بعضی از حالا و تا اونجایی که من شنیدم توصیه میکنه که دکترای فرانسوی که در آخر سر شاه رو حالا از دید ما کشتن و یا مالجه کردن، و حتی آقای باب آرماو با تا اونجایی که من شنیدم جلوی این که اینها هم مصاحبه بکنن رو میگیره. خب شما چرا میخواید حقیقت روشن نشه؟ اینو از فراخونون باید سوال کرد، شما چرا نمیخواید حقیقت روشن بشه؟ حالا من قربونتون، پس دیگه الان خداحافظی میکنم، شما رو به خدا میسپرم، خدا رو شکر میکنم. من اونچه که میدونستم رو گفتم و انشالله که کمکی بشه به روشن شد به روشن شدن تاریخ و حقیقت و این حقیقت ما رو آزاد بود. بسیار ممنون. پشت پناه شما و بینندگان شما باشه. ممنونم از شما، به امید اینکه در برنامه‌های آینده در مورد اون ماجرایی که یه مقداری روسیه رو به اصطلاح نقشش رو مهمتر میدونن در انقلاب تا آمریکا و کشورهای دیگه، در اون مورد صحبت کنیم. خب هم فکرانشون قربون بودن دی. بله، بسیار ممنون آقای انصاری، خیلی ممنون که با ما بود. خدا پشت پناهتون باشه. با امید دیدار. خیلی ممنون. دوستان عزیز، با آقای احمدعلی مسعود انصاری بودیم و اسم ایشون رو در گوگل تایپ کنید، فیسبوکشون به همین اسم احمد علی مسعود انصاری، و اگر مشکلی داشتین در رابطه با تماس گرفتن، پیام گذاشتن، سوال کردن، نظر دادن، با من تماس بگیرید از طریق فیسبوک، از طریق تلفن، تکست، ایمیل، و ما از سالی که این مصاحبه رو انجام دادیم در خدمت بودیم و جوابگو بودیم. ضمناً اگر شما مخالف هستید با گفته‌های آقای انصاری، مهمان ما باشید. تلویزیون مردم، از مردم، با مردم، برای مردم، همیشه شعار ما این بوده که همه میتونن از این پلتفرم یا سکوی اطلاعاتی استفاده کنن. روز روزگار بر شما خوش. برنامه ها رو پی میگیریم و این برنامه تا یک هفته هر روز از تلویزیون مردم پخش میشه، به زودی در بایگانی یوتیوب خواهد بود و روی فیسبوک هم که خواهد مان تا الی ابد، یا تا روزی که فیسبوک تصمیم بگیره اون رو برداره. باز هم از آقای احمدعلی مسعود انصاری ممنونم که زحمت کشیدن، نشستن 24 صفحه خاطرات خودشون رو نوشتن، عکس‌ها رو جمع‌آوری کردن، عکس‌ها رو نشون دادم. باز هم اگر مایل بودید این عکس‌ها رو میتونیم رو زیر فیسبوک و اینور اونور هم قرار بدیم، و اگر مایل هستید برنامه‌های این چنینی ادامه داشته باشه میتونید برنامه‌ها رو حمایت کنید تا ما بتونیم از افراد بیشتری تا هستند به اصطلاح استفاده کنیم و از خاطراتشون استفاده کنیم و یک دیجیتال به اصطلاح یک تاریخ دیجیتالی داشته باشیم روی اینترنت و اینها. روز روزگار بر شما خوش. ممنونم از شما.